خورشید ایبایدلویف داوری کنجی سفر بارودوف. حالا با قول دیگر میگویند 2 در 1 است. 2 جفت در یک میدان مبارزه میبرند. جفتی که خیلی هم مشهور و شناخته هستند. دوستان عزیز، خواجه زاده بهروز با رقیبش در گلیم رقم 2 میگیرد و سید جلال سعیدوف جایزه دار چمپیونات آسیا و قهرمان جهانی کورش با فردوس نسیموف. حالا اکنون کار را میبینیم که چگونه جمع بست میگردد. برای وقت گفتیم دیگر در گوشتین عموما مساوی نیست، وجود ندارد. عموما باور کنید در یگان نمودی ورزش نیست که مساوی باشد، با خصوص در گوشتین این تماما غیر امکان است. بعضا در مسابقه های منطقوی میبینیم که مساوی 1 ساعت 40 دقیقه گوشتین میشود و مساوی نه. گوشتین قاعده های خود را دارد. باید 3 دقیقه مقرر کند کی فاول است، داور بگوید 5 دقیقه انیق گوید که کی غالب است. نه حالا سید جلال سعیدوف انگشتش لب برداشته است. فردوس نسیموف باشد در لب میدان منتظر است که کی سید جلال باز برمیگردد و نبرد ما ادامه مییابد. خواجه زاده بهروز باشد پهلوان پیراهن سفید پوشیده با رقیبش همانا گوشتین دارد. در قسمت نیمه نهایی یک بدن با سود خواجه زاده کاری او را به پیش میبرد. حالا کار تماما دیگر است. فرهاد رحمت اللهیف قهرمان آسیا میان نورسان پهلوان است که در گوشتین جدا. آنا اکنون ببینید کاری خواجه زاده است با قدر مشکل هم میشود. حالا مردم فردوس میگوید فردوس میدان داری کنه، اما فردوس حالا رسیدن به قسمت نهایی خیلی برای فردوس هم مشکل است، چون که پهلوانان سنگین وزن من جمله تیمور رحیموف، شکر محمد میر محمدوف، کامران شاهی استا پیریان، اینها پهلوانانی هستند که در کاری فردوس نیست مشکل میارند. حالا اکنون دوباره بازگشت سید جلال سعیدوف برای دست به گریبان شدن با فردوس نسیموف. سید جلال با پیش میگذارد، فردوس شست و جدا کنه میخواهد که گریبان و آستین خود را از سید جلال رها کند. قد پستی فردوس برای شیشتن بسیار هم خوب است. سید جلال سعیدوف باشد به هر حال خود را کنار میگیرد. لحظه حالا اکنون ادامه مییابد نوبت دیگر. فردوس با مثل پلنگ است، چنگال میزند به گریبان رقیب. سید جلال باشد آرامانه از سمت دیگر هجوم دارد. حالا چست و چالاکی فردوس، مسافه دورتر از جانب سید جلال سعیدوف. در جای دیگر باشد خواجه زاده بهروز بدن برای رقیبی وجه میکنند. باور کنید اکنون گوشتین تماما رنگ دیگر گرفت. انا گوشتین قبای ایدانه، قبای پایتختی گرفت. با قول دیگر پایتخت است، زیباگی گوشتین در پایتخت انا قبای دیگر میدهد. همین است. آخر باز میگویم این جام پایتخت است، جام است که با کلی از جام‌های دیگر خوبتر میدرخشد. فردوس سید جلال، حالا توقف اندک میان این جفت با وجود آمده است. سید جلال باشد در حال برای گوشتین گرفتن. سید فردوس نشستن را با خود قلای‌تر میداند. مردم صدا میکند، نه آگاهی برای چی میگویند؟ اکثرا فردوس نیز ناراضی است از این آگاهی. باز پس گرفتن بشود. بله دلشاد زاده علی بک، نه فردوس کارش خوب است. دادا باور کنید. سید جلال سعیدوف
از گریبان فردوس خوب داشته است. فردوس باشد از سمت دیگر هجوم کنان با سمت سعید جلال می رود. سعید جلال با صدای پست به گوش رقیب چیزی میگوید. شاید گوید که آرام باش، این میدان است که پهلوان اصیل را میبرارد. همین است، فضا خوب است، مخلص زیاد است، میدان آماده است، فقط هنر بلند لازم است. وقت اما در پهلوان را میکوبد. دیگر دور و دراز گوشتین گرفتن حجت نیست. اینجا این میدان نه اون میدان است که دیگر 40-50 دقیقه گوشتین شود. آها، کار رنگی دیگر میگیرد. خواجه ساده با یک آگاهی. اینجا فردوس با سعید جلال. ما در حیرتیم، کسی از این جفت را برای شما معرفی کنیم. نوبت دیگر. حالا کاری خواجه زاده نیست، با رقیبش مشکل گردیده است. اینجا فردوس لحظه نشست، اما دوباره سعید جلال سعیدов از این حالت کار خواجه زاده نیز مشکلی دارد. رقیبی او دائما در هجوم است. انا این است، مردم بیدار گردیده است و میخواهد که جالبیت گوشتین را ببیند. همین است. حالا فردوس با سعید جلال دوباره در سمت دیگر. چنگار فردوس. کاری خواجه باور کنید این واسه خیلی مرکب بود. در آنجا رقیب خواجه زاده میگوید که من غالب برآمدم، اما برعکس حال انا این مخلصان جمع آمدن. حالا سعید جلال و فردوس را مخلصان فراموش کردن. آواز چنین است دوستان عزیز. حالا هیئت مربیان داوران اینجا نشستند و این آواز را باید ببینند. باز حالت تکرار را میبینیم. حالت تکرار را شما ببینید. اینجا خواجه زاده با پشت افتیده است، اما داور در اینجا استید گفته است شاید بعد از امر داور هجوم باشد. حالا اینجا استید بعد از امر داور. در نوار معلوم است که بعد از اما باز یک چیز دیگر است. در وقتی اصول انجام دادن داور هم بعضا حالت حکم ندارد تو اینکه استید گوید. این حالت هم است، اما بعد از امر داور. حالا ببینید در اینجا با پررنگی معلوم است. حالا دوستانی عزیز اکنون کار حق نظر نظرف با خواجه زاده بهروز بحث رو با وجود آورد. اینجا در نوار میبینید بعد از امر داور مخلصان باشن از سمت دیگر صدا بلند میکنند. انا این واضح است. داوران عزیز هوشیار باشید.
این گوشتین است دوستان عزیز. می شود پهلوانی است که حتی در مقیاس جان گوشتین میگیرد، اما در یک نفر رو به بخ میورد که شاید کسب ور نمی کند، اما به هر حال هنری شایسته دیگر است. وقتی سعید جلال با فردوس چقدر دیگر باقی مونده باشد؟ 1 دقیقه طریق انگشت سرداور نشان داده بود، اما فردوس نسیم فولاد با گوشتین گرفتن اونقدر مایل ندارد شاید با سعید جلال. شمشاد آبدون میکند، از میدان می رود. سعید جلال سعیدов غالبیت را به دست می آورد، اما رقیب سعید جلال سعیدов تیمور رحیمov پهلوان سنگین وزن است. از